السلام علیکم بینندگان عزیز، ما با شما طرز تهیه کردن پیتزای فونگی رو نشون میدیم. یعنی برای پیتزای فونگی تنها برای ما زنبورӯغ و پیتزا سوزه و سیر لازم است و البته تایگ یعنی خمیر خودی پیتزا. انا زنبورӯغ رو به همین شکل بریده می شود. کمی تنک‌تر، یعنی این خیلی زنبورӯغ رو البته نمیشوییم. تمام. خمیر رو تنک میکنیم. لیست رو روغن میکنیم. همچنین باید کمی سوراخ کرد، پرکوب زد. پنجاه میلی گرم پیتزا سوزه، سوز پیتزا و گفتیم که فقط زنبورӯغ می آید، یعنی خاچ، بعضی ها خاچ می گویند. و 3 دانه یا 3 دانه موافق خواهش زنبورӯغ رو کردن لازم، یعنی 3 دانه میانه کفایه است. و سیر 100 و 150 گرم سیر. همین تمام. در 250 تقریبا از 10 تا 15 دقیقه. واقعا خوشمزه، خیلی خوشمزه. جای شما خالی. گوتین اپتیت.